وقتتون بخیر. امروز سه‌شنبه 10 دسامبر 20 آذر ما در خدمتتون هستم. قبلش بخوایم یه سر بزنیم به فارکس فکتوری ببینیم اخبار امروز چیه. بیشتر اخبار مهمی که ما داشتیم دیگه از ساعتش گذشته. تاثیراتی که داشتن من بهتون میگم که خودتون دیگه متوجهش بشین. ما CPI آلمان و منطقه یورو رو داشتیم. اگه عدد واقعیش که الان نشون داده میشه برای ما بیشتر باشه، یورو تقویت میشه، ممکنه دلار رو ضعیف کنه و توی جفت ارز یورو دلار میتونه دلار آمریکا در برابر یورو ضعیف‌تر بشه که ما میتونیم ببینیم که پیش بینی بیشتر هم بوده. بعدش جلسه اوپک و بیانیه بانک مرکزی استرالیا رو داشتیم. این خبر روی نفت و کالایی که مرتبط بوده تاثیر زیادی میذاشته، مثل طلا روی خود طلا هم تاثیر زیادی میذاره. اگه اون انتظاری که داشته، اون تقاضای رشد اتفاق بیفته، طلا ممکنه سودی بشه که ما داریم دیتاشو اینجا میبینیم. خودتون دیگه دقت داشته باشیم. بعدش میرسیم به اخبار ساعت 8 و 9 که EIA یا همون گزارش نفته که تاثیر مستقیم روی دلار میذاره که اگه کاهش ذخایر نفتی واقعی باشه ما میتونیم تقویت دلار رو ببینیم. ساعت 9 هم فروش اوراق قرضه رو داریم که اگه نرخ بهره اوراق افزایش پیدا کنه دلار رو تقویت میکنه و طلا نزولی میتونه باشه. پس ما یه حالت خنثایی داریم. از طرفی چند خبر مثبت روی طلا داشتیم، چند خبر منفی روی دلار و اخبار منفی و مثبت اینجا همدیگه رو خنثی میکنن. بریم سراغ چارت ببینیم چارت داره بهمون چی میگه. کندل هفتگی 2 روز و تقریبا 2 روزه که بازه، 3 روز 14 ساعت دیگه بسته میشه. دیدی که بهم داره میده ما تا این دوتا باکس رو رد نکنیم که جهت خاصی نداریم. فعلا هم بالای این باکسیم و بریم تایم پایینتر ببینیم میتونیم چه جهت بگیم. بعد از این باکس میتونیم لول بالاتر رو ببینیم که بگیم سودی شدیم. فعلا نه، دید آنچنانی نمیده. فاصله داره به مرور بهتر میشه. اون تحلیل زمانی که بهتون گفتم فاصله حداقل داره به مرور بهتر میشه. پس ما اگه بخوایم ردش کنیم بعد بین مثلا 2650 تا 2740 این هولوش تا 2750 بخوایم مثلا یه بازی داشته باشیم. فعلا دید نزولی بهم نمیده، دید کلی سودیه. اخبارم یه جور سودیه خونساست به خاطر اخبار سیاسی و منطقه‌ای هم که هست میتونه بیشتر سود باشه، ولی ابر یکم کلفته، ایدیکس هم یکم کلفته، یکم به شک میندازه آدمو بالاخره. هی که نشه بخوام نگاه کنم واسهتون ما آخرش نتونستیم این ابر رو بشکنیم. یعنی من تو چندین تحلیلم گفتم ما این ابر رو یا باید بشکنیم یا ردش کنیم که تو این چند تا تحلیلم آخر هیچ کدوم از حرفای منو انجام نداد و توی ابر خب حرکتی هم نکرد. یعنی اگه دقت کنید هیچ حرکتی هم نداشت، همونجا تو همون قیمت موندید. 5 دقیقه پوزیشن میداده، 1 دقیقه پوزیشن میداده، ولی بالاترش پوزیشن نمیداده. فعلا که هیچ خلاف جهتی انجام ندادیم. خب این یه پوینت مثبتی میتونه واسمون باشه. اگه بخواد همینجوری بره روزانه که بسته ولی خب خوب نبسته، شادو داره، کندلا بادیا کوچیک، شادوها زیاد، داخل ابری نوسان خوب قاعدتا یه چیز عادیه. ADX حجم نداره، ADX حجم بخوره، کندلا از اینجا رد شن میشه طلا رو سعودی ببینیم. این میتونه مثبت ترین حرکت باشه. نه خلافش رو بخواد ثابت کنه که تا الان نکرده بیاد دیگه اینجاها بریزه، یعنی نهایتش واقعا بیاد از اینجا رد شه که بخواد بریزه دیگه. خیلی آخه تو ابر مونده چند روز داره اذیت میکنه، ولی کلیاتش اینه که من نسبت به سعودی ام. الان این باکس هم هستیم سعودی ام که بخوام پوزیشن باز کنم نسبت بهش. اخبار خنثی بود ولی خب خنثی مثبت بود دیگه، یعنی واسه طلا یکم مثبت بود. اینجا بنچمارک ما از قبل کشیده بودیم، بازم بنچمارک های دیگه یه شکل داره، چندین فلت، چندین شادو زنی، کلی اینجا منطقه مهم واسه ما شکل داده که همش شده این باکسه که ما از قدم داشتیم. هر بار داره اینجا رو مهم و مهمتر میکنه. رد شدنش با قوی باشه که قوی نیست آنچنان، داریم میبینیم انگار میخواد یکم ریجکت بشه، شادو زنیایی انجام میده. کراس نزولی رو انجام دادن 63.93. خب این یه خبر منفی میتونه باشه. خود خطوط تنکان کیجنسن کراس سعودی انجام دادن، یه گپی بین 60-93 افتاده. اینجا فلت بوده، اینجا فلت اسپن بی هم بوده، 60 هم بوده، کیجن هم بوده، 93 هم بوده. همه این فلت جمع شدن توی منطقه همراستا، جای به شدت قویه. ما اومدیم یه فیک بریک اوت کردیم، اینجا یه فیک انجام دادیم، دوباره داریم رو پایین حرکت میکنیم. من اینو دلیل بر شکست سعودی نمیبینم. من تایم فریم میام پایینتر، خودتون دقت کنید دیگه. من روزانه سعودی بودم ولی 4 ساعته رو میگم سعودی نمیبینم به دلیل اینکه اینجا فلت بوده. میتونیم اینو فکر کنیم و رو به پایین حرکت کنیم چون کراس 60-90 هم نزولی بوده، فاصله هم افتاده، یه گپی هم اینجا شکل دادن. ابرم اونقدر خوب نیست، اینجا منطقه خوب کلیاتش نیست. 2 ساعتش
خدا رو شکر حداقل 2 ساعته 60 93 خوبه. یه گپی افتاده، اسپن بی فلت بوده، همراهی نکرده، 60 93 هم همراهی نکردن، کیجن هم همراهی نکرده. پس این میتونه تحلیل 4 ساعته من رو درست‌تر کنه که بگم مثلا یه شکست فیکیه، یعنی فیک بریک اوت برگشت داره، میتونه داشته باشه. حالا این برگشت تا کجا میتونه باشه؟ میتونه تا همینجا باشه، مثلا یه جور پول بک باشه بخواد به بالا بره، میتونه بیاد اینجاها چون همراستا هم هست به اینجاها، میتونه بیاد تا مثلا این مناطق اگه حرکتی رو بزنه، میتونه بیاد پایینتر کلا نقصش کنه بره. ولی الان دیدی که بهم میده اینه که حداقل تو تایم پایینتر یه پایین زدنی داره، ولی پایین زدن ادامه دار نیست. برم نقاط پیوت پوینت رو واسهتون آپدیت کنم. نقاط پیوت پوینتی ما این از لحاظ اسامون، بریم آرامون هم بکشیم. اینجا کلا این باکس منطقه مهمیه، باید حواسمون بیشتر بهش باشه. بازی کردناش اینجا بیشتره، فکر کردناش اینجا بیشتره، نوسانش اینجا بیشتره. پس ما هم دقتمون رو باید بیشتر بکنیم این قسمت. یه شکار و شکارچی اینجا اتفاق افتاده، میخوان بیان یه کراسی ها انجام بدن، کندل 1 ساعت 23 دقیقه دیگه بسته میشه. اگه همینجوری بسته شه، دیتاش میتونه نزولی تر باشه تا صعودی. ADX هم حجم نداره، کیجن تازه داره یکم میره همراهی کنه که بخواد کراس انجام بده. اسپن بی فلت، 60 93 فلتن. اینجا باز یه منطقه دیگه هست، نگاه کنید چقدر اینجا منطقه مهمیه کلا این باکسه. پس فعلا اگه بخواد اینجا پول بک بزنه که ما میتونیم منطقه بالاتر رو ببینیم، اگه نخواد پول بک بزنه ما واسه شورتش بخوایم اقدام کنیم که بعد از همین 2656 میتونه خوب باشه واسه لانگ، واسه ببخشید شورت. واسه لانگ هم بعد 2670 میتونه خوب باشه. پس من این لول ها رو واسهتون میذارم، توی 1 ساعته هم میذارم، 15 دقیقه هم کاربرد دارن دیگه. اینجا ما داریم میبینیم توی نیم ساعته یک کراسی انجام دادن، بخوان نزولیشن کراسه، ولی برعکس بوده، یعنی کراس سودی انجام دادن ولی خب چند برگشتن. ابرش هم توی نیم ساعته کلفته، رد شدنش سخته قاعدتا. بخواد اینجا رد شه بازی میکنه. این بازی کردن چقدر طول میکشه؟ تقریبا 1 روز طول میکشه، ممکنه 1 روز طول بکشه. این دیگه به خود طلا بستگی داره که بخواد چه حرکتی رو بزنه. میتونه خیلی شارپ حرکت کنه رو به پایین بره، مثلا از همینجا که کمتر از 600 مثلا زمان بره. میتونه هم برگرده رو به بالا حرکت کنه که اونم باز کمتر از 600 زمان بره، مثلا شب با اخباری که ممکنه حالا گفته شه این حرکت بهتر باشه. فعلا فاصله اون گپ بین کندلا و خطوط داره پر میشه. 60 یه شیب رو به بالای گرفته، 93 نه، ابر یکم کلوف شده، کندلا دارن باید اب میشن، یه نوسانی انجام میدن. توی نیم ساعت ما داریم اسپن آر رو به پایین میبینیم. این میتونه داله بر این باشه که ما نزولی بشیم توی نیم ساعته. توی 1 ساعت هم اینجا داریم میبینیم که اسپن آر سعودیه، پس میتونیم سعودی بشیم. اینجا یه کیجن رو ما داریم، میخوام بگم مثلا نوک کیجن، سر کیجن داره حمایت میکنه کندلا رو به بالا. شکست اینجا میتونه ما رو نزولی کنه، یعنی رد کردن اینجا، این خودش هم یه بیسه. 2659 این خودش هم یه بیسه. بعد از اینجا ما میتونیم نزولی شیم. اگه اینجوری بسشه خب بلا تکلیفه. بلا تکلیفی هم که رو به نزوله، خیلی رو به صعود نیست. اخبار ولی مثبته، بلند مدتش هم مثبته، پس میشه استیرن دیگه. نکتیزیه بود الان بهتون گفتم 2 ثانیه پیش، شده فلت 93 15 دقیقه. فلت 93 15 دقیقه رد بشه ما میتونیم دید نزولی ها بگیریم. اگه اینجا رد شه تو مثلا 15 دقیقه، من بخوام 5 دقیقه واسهتون پوزیشن بگم، 1 دقیقه اینجا 2661 میتونه موقعیت خوبی باشه واسه ما. شکستش خب شکست فیکه، ما روند سعودی رو از ابر قرمز نمیشکنیم که بخوایم به پایین حرکت کنیم، ولی داره پسش هم میگیره. یه فلتی هم اینجا اسپان بی داره، میتونه اینجاها بازی کنه، بعد ابر مثلا قرمز شه به بالا حرکت کنه. میتونه هم نه بخواد اینجا یه مثلا نقطه زنی شد زنی کنه، برگرده اینجا بعد به پایین حرکت کنه. این دیگه نسبت به اخبار و شرایطی که میتونه رقم بخوره بستگی داره. پس فعلا این شد تحلیل ما. 15 دقیقه هم بخوام مثلا بهتون بگم، یه گپی بین 60 93 بوده، 93 داره میره این گپ رو پر کنه. نزدیک شدن اینا یه آلارم یا به ما میده که آیا میخواد حالا سعودی شه یا کراس نزولی اتفاق بیفته. این آلارم داره به ما داده میشه، کندلا این گپن دارن از اینجا ریجکت میشن، از پایین هم حمایت میشن. این رد شدن دو طرف میتونه موقعیت باشه واسه ما، چه واسه لانگش اینجا لانگ، اینجا هم شورت میتونه موقعیت باشه واسه ما. دی ایکس وای هم بخوام یه نگاهی بندازم،
این تحلیل زمانی بود که با ایچیموکو انجام داده بودیم. توی این روند صعودی که چک گرفته بود یه دونه کندل قرمز زده شده. روند 4 ساعته قوی نداره واقعا. ابر به شدت جای بدی واسش. اینجا ما یه همراستایی داریم بین هفتگی و 93. این خیلی میتونه اذیتش کنه و خیلی روندش قوی باشه که اخبار حداقل روند قوی ها به من نشون نمیدن، مگر بخواد حالا اخبار نفت که تأثیری داشته باشه. ضعف دلار نسبت به یورو هم میتونه تأثیری داشته باشه روش. فعلا یک کراس سعودی ها انجام دادن. این سعوده میتونن تا اینجا یه حرکتی رو داشته باشن، شرط‌زنی کنن تا مثلا اینجا بازی کنن. میتونه اتفاق بیفته. من یه همچین چیزی رو میتونم ببینم. توی 2 ساعته بهتره. شیب داره برقرار میشه، کراس برقرار شده، یه فلتی هست. بیان اینجا مثلا تا اینجا برخورد کنن، یه پول بک بزنن رو بالا برن، موقعیت خیلی خوبی هم میتونه واسه ما شکل بده. واسه اینکه بخوام پوزیشن باز کنم و سیگنال بهتون بدم، اینجا واسه لانگش که گذشته دیگه اعتباری نداره. واسه شورتش هم همینجا میتونه خوب باشه. خطوط پیوت پوینت فقط من واسهتون آپدیت کنم. خطوط پیوت پوینت اینجا خطوط پیوت پوینتمونه واسه آرها، آر 1 و 2 و 3 و اس 1 و 2 و 3 هم آپدیتی داشته باشیم. اینجا هم واسه اس 1 و 2 و 3 مون میتونه مثبت باشه. خب واسه شورت سیگنال بخوام بهتون بدم، اینجا که 15 دقیقه واسه شورت میتونه خوب باشه. اینجا هم شکسته، ابر داره نزولی میشه. حالا باید ببینیم میتونه چه رنگه به خودش ببینم. خیلی آخه کوچیک شده، نمیتونم دقیق ببینمش. ابر داره نزولی میشه. کراس برابری هم انجام دادن، نزولیه. اگه بخوان اینجا پول بک کنن رو به بالا برن، میتونه موقعیت بهمون بده. نه بخواد بشکنه رو به پایین بره، سر میکنیم. بعد از اینجا پوزیشنمون رو باز میکنیم تا تارگت های پایین ترمون. پیوت پوینت تارگت همون رو بهمون داده. واسه نیم ساعتش هم بخوام ببینم، یه گپی افتاده به نشسته 93. یه فاصله هم کندلا گرفتن، شدو زنی زیاد شده اینجا رو به بالا. انگار نمیخواد بره. کندل نیم ساعت هم که 15 دقیقش رفته داره کوچیک بسته میشه. ابرم همراهی نکرده ولی ADX حداقل داره همراهی میکنه. این کلیات دلار بود. بس صبر کنیم اخبار رو ببینیم. ردش کرده. اگه رد نکرده بود شد بهتر نسبت بهش تصمیم گرفت. ردش کرده. بخواد پول بک بزنه، یه بالایی بزنه، تایید بهمون بده، میتونه موقعیت خوب باشه. در غیر این صورت بخواد فیکش کارو به پایین حرکت کنه. اینا نواحیه که داریم. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون اومد میتونید لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارید میتونید تو کامنت ها واسه من بنویسید. اگرم کلا خوشتون نیومد از تحلیل میتونید دیسلایک کنید. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.